اینجا اینه روی اون برگر رو میبینید اونا بمبه ها میتونید بهتر ببینید سمبوسا بوده میگیست شب تا 3 صبح اینجا بمب لواشک میکنن هم بانو عرقیجاته همون عرقیجاته دوباره زیرشه میدونم که خیلی اتون دلتون تنگ شد عرقیجات رو میگیرن. درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. امشب با یه شب جمعه در خدمت شما. میدونید حیف دیگه من خودم تا اینجا بیام این گذر گردشگری خیابون سیتی الان نقشه میتونید ببینید خیلی کوتاه یه تیکه ولی کلی خوردنی داره. بهترین حس حاله براش به قول معروف میگن گذر گردشگری، من میگم گذر شکم‌ها. میتونید خودتون از ترافیک ماشینا که اینجا به وجود اومده آدمایی که هستن قشنگ متوجه این موضوع بشید. حالا همونطور که میبینید قصد همینه که امروز حالا من اومدم یه چیزی بخورم، شما اینجا با من باشید. میبینید که چه غذای فستفودی داره اینجا. فلافل 35 تومن، فلافل قارچ 50، بندری خودتون میتونید بهتر ببینید. سمبوسا بوده 20 تومن، هات داگ ساده 50 تومن، قارچ پنیر 60 تومن. آره میتونید ببینید. واقعا یعنی قلقله است، یعنی من نمیتونم تصور این که اینجا شما چقدر آدم میبینید و بهتون بگم. میبینید اونا بمبه ها، اونا بمب 2 نفره 850 تومن. دستش نگاه کنید نیم متر ساندویجه. اون هم کباب داره میزنه. برگر البته جالب بود. چیزه هم که میبینید آدمایی که حالا یه نیمکتایی براشون تعبیه شده میتونید ببینید بازم اینجا قلقله میده همه یه تستی بزنن و پیشتان دستتان باشه از اونوری وایس کسی میخواست سفارش بده بیایید اینجا. اینم کباب آداناشه. آقا بیا جلو تست بیا اینجا فرم تست تست آدانم هست از همه رنگ. اینم که هات داگ سخاریه صفحه بلند. میدونید من هر دفعه میام اینجا بیشتر دقت میکنم ببینم که چه چیزایی داره. هر دفعه میام با یه غذای خاص دیگه آشنا میشم. انقدر که اینجا زنده است. الان ساعت 11 شب تا 3 صبح اینجا پابرجاست. خودتون میتونید ببینید. نمیتونم حرکت کنم انقدر و هم لاین ماشین اینجاست هم لاین آدم ها. اکثرشون هم تستش رو رایگان گذاشتن که من دونره واقعا حرارت این منقلش زیاده. کباب ترکی همون دونه جاتون خالیه.
هم که فالودای خودمونه دیگه. بستنی برگر و جالبه. بهتر یه نگاهی هم بهتر بندازیم. جاتون حسابی خالیه. اینجا هم یه حالت لواشک فروشیه واسه کسایی که بمب لواشک میخوان. انواع اقسام لواشک و دسراش و همه چیزش اینجا ترشی جلالان. دهن همه آب افتاد. من که دهن خودم آب افتاد. به اینجا هم که نوشته مریم بانو عرقیجاته، همون عرقیجات گیاهی خودمونه ولی غیر الکلی. اگه میبینید من یه در زیاد تکون کنم چون هم پیاده رو جا نیست من راه برم. یعنی پیاده رو که عملا در اختیار مردمی که دارن غذا میخورن. یه تیکه‌ای که مخصوصه حالا جلوی مغازه هاستم که دارید میبینید دیگه. اینا فکر کنم یه چیز خیلی جالب که بهتون بگم، خیلی از اینا قیمتاشون مشخصه. یعنی مغازه‌ها قیمتاشون رو نزدن. یعنی باید شما سفارش بدید بعد قیمتش رو ببینید. اینجا هم که یه برگر زغالیه. زغاله زیرش بوی خوبی داشت. من مردم عزیزمون که شب و روز نداره، تو هر ساعت اینجا هستن. این ترکیبی گوشت و بندری، فیلو و بندری، همه چیزش ترکیبیه. جالب بود. اینجا هم که لقمه کبابه فکر میکنم. البته همه مدل داره. کبابو به نون میپیچن و میدن دست مردم. اینجوری میبینید به این حالت گوجه هم روش میکنن و باتون خالی. بچه یه محیطه بکنیم برگردیم خاکشی. واقعا جاتون حسابی اینجا خالی. اینجا فقط اومدیم واسه غذا دیگه. شما فقط انواع اقسام غذا رو میتونید اینجا مشاهده کنید و در کنار هم دیگه لذت ببرید. اینجا هم که سوهان میفروشه و گز و اینجور چیزا مشتری نداره. ببین اینجا یه چیز بی ربطه. مثلا اینجا همه دنبال غذا، یه نفر اومده یه قرصه سوهان فروشی کرده. خب مسلما مشتری نداره دیگه. آدم بعضی موقع باید
نگاه کنه تو چه گذری چه کاری داره انجام میده. الان شما این همه مشتری رو میبینید اومدن همه اینا دنبال غذا، حالا یا چیز جدید تو این فصل. حالا نوشیدنی هم خب خیلی مزه میده در کل. به به، اینم که لول کبابه. آقا اهورا جات خالیه اینجا. من کره بغلشه، الان اون گوشتا رو برمیداره میده میشینه روی اون. 100,000 تومان هم پوله یه دونه. همین یه دونش هم 100,000 تومان پولش بود، همین که الان دیدیم لقمه‌ش رو. اینجا که یه جا تختم داره. امیدوارم تا به این لحظه لذت برده باشی. جاتون حسابی خالیه اینجا. گفتم یه نمایی از این پیاده رو ببینید، مردم با پیاده رو هم کلی قدم میزنن. میدونم که خیلیاتون دلتون تنگ شده برای همین شب زنده دریای اینجا. اینجا دقیقا همون جاییه که عرقیجات رو میگیرن با این وسایل. هر جا هستی در کنار خانواده پر انرژی، تا درودی دیگر، بدرود.